چی شد آبجی؟ خب راستش من باید برم. کجا؟ خیر باشه. میرم دیدن مبشر. همین امروز؟ مامانمون مرده ها. فهمیدم فریده هم مرده. فریده؟ دیگه هیچکی پیشش نمونده. سمیرا شاید دیگه این فرصت پیش نیاد. چه میدونم، شاید این بار دلش بلرزه. بذار من برم. منم باهات میام. نه، تو اینجا بمون، حواست به بقیه باشه. اگه کسی بپرسه چی جواب بدم؟ بگو غذای نظری مونده بود، رفته بین فقرا پخش کنه. باشه، توی ماشینت غذا هم میذارم، سری رایت پخش کن. اینجوری ثوابم داره. برو خواهر. آقا غذاتون رو اینجا بذارم یا سر میز؟ لازم نیست جایی بذاری. آسیه کجاست؟ توی اتاقش آقا. مگه دستاش قطع شده؟ آن؟ نه خیر آقا. برو بفرستش. زلیخا خونه نیست. باید خدمتکارا به هم غذا بدن؟ هان برو بهش بگو بیاد واسه شوهرش غذا بیاره. چشم آقا، الان میگم. گوش کن. بله آقا. این حرف منو خیلی با دقت گوش کن. اگه آسیه نیاد اینجا اصلا برات خوب نمیشه. فهمیدی؟ گم شو. چشم آقا، چشم. نه خاله شیما، من اونجا نمیرم. التماست میکنم، هم به پاد میافتم. داره چی کار میکنه خاله شیما؟ لطفاً برو. آقا جهان خیلی عصبانیه. از چشاش میشه فهمید که اون چی کار میخواد بکنه. اگه تو نخوای با من بیای و تو زن حقدیش هستی، اما من خدمت کارم. من اون وقت جلوی بچه هم با چه رویی برم؟
بیا تو. بفرمایید آقا جان. بشین. نه خیر آقا جان، من همینطوری راحتم. من به تنهایی غذا خوردن عادت ندارم اصلا. ها؟ وقتی من غذا میخورم زلیخا کنار من میشینه. امروز اون نیست. تو بشین کنار من. انقدر که میتونی کنارم بشینی تا من غذامو بخورم. ها؟ این اتاق چطور به نظر میرسه عزیزم؟ ها؟ این طرف اتاقو برای تو هم میتونم بسازم. امروز هوا خیلی سرد شده. خدای بزرگ، خدایا. میتونم این طرف اتاق برات یه میز آرایش بسازم. لباسای رنگارنگ برات بخرم. واسه اتاقتم یه حموم خیلی زیبا درست میکنم. نظر چیه؟ ببینم تو شهر رفتی؟ خودم میبرمت شهر، میگردونمت. با هم دیگه دوتایی میریم تفریح. چرا اینقدر میترسی تو با من عقد کردی؟ زن عقدی منی آسیه. این کارو نکنین آقا جهان، بذاریم برم. کجا میخوای بری آخه؟ شوهر تو که جلو روت وایستاده عزیز دلم. دیوونه من، تو که میدونی من چقدر دوست دارم عزیزم. به من نگاه کن. آی! خدا لعنتت کنه آخه. دختری آشغال. آب سرد آخه. خدای من. آب. نمیفهمم چرا اومدی اینجا. خواستم تو غمت باهات شریک باشم. نباید اینجا میومدی. اینطوری بی پروا میای اینجا. اگه کسی ببینه چه فکری به خودش میکنه؟ من اصلا از مردم نمیترسم. هرچی میخواد بشه. تو از بدنام شدن نمیترسی؟ تو میترسی؟ مبشر لطفاً از اینجا برو بیرون. میرم. بازم میام.
آسیه تو خوبی مگه نه؟ امروز آقا جهان میخواست به من دست درازی کنه، اما من خودم رو نجات دادم. من نذاشتم به هم نزدیک بشه خاله. تا کی میخوای بجنگی؟ بالاخره یه روز اون روز آخرین روز زندگی منه. آسیه کوتاه بیا، تو زن عقدیش هستی. کدوم عقد؟ اونی که به زور منو سر سفره نشوندن؟ من اون عقد رو قبول ندارم. خاله شیما، مگه تو همیشه به هم نمیگفتی؟ یادته وقتی ازت میپرسیدم آقا بالا سر من کیه؟ تو به هم میگفتی من به عنوان عروس تو این خونه نیومدم، به عنوان خونبها اومدم. حالا چرا منو زن اون میدونی؟ نه خیر خاله، حالا هر کاری که میخواست بشه دیگه شد. من زن کسی نیستم، من زن عقدی کسی نیستم. برو به جنت بیبی اینو بگو. من هیچ وقت نمیذارم آقا جهان به خواستش برسه. تونستی ببینیش؟ حوصله ندارم. چرا؟ چی شده آبجی؟ حالش خیلی بده. اون و فریده با هم یه جا مردن. اونقدر توی خاطرات فریده گم شده بود که بیرون آوردنش از بین اون همه خاطره نشدنی بود. قبلا عاشق سکینه شده بود، بعد هم فریده. کی نوبت من میشه؟ بابا همش میپرسید که تو کجا رفتی. برو بابا رو ببین، زود باش. حالا میرم. بذار یکم حالم جا بیاد. بشین دخترم. دخترم نظری رو تونستی پخش کنی؟ نه بابا جون، کسی در رو برام باز نکرد. همینجوری دوباره برگشتم. اون عوضی ها انقدر جرأت کردن که در رو روی دختر من باز نکنن ها؟ تو نگران نباش، من فردا به حساب همشون میرسم. اونا هیچ تقصیری ندارم بابا. تقصیر منه. خیلی زیاد اونجا وای نستادم. وقتی در رو باز نکردن دوباره برگشتم. حالا مگه خونه یکی رفته بودی؟ آبجی، بابا با شما صحبت میکنه. نمیدونم بابا جون. یه آدم فقیر بود، تنها زندگی میکرد. همه خانوادش رفته بودن. چی شده دخترم؟ همه چی خوبه؟ برات اتفاقی افتاده آره؟ مامان همش میاد توی یادم بابا. صبور باش دخترم. از دست ما کاری ساخته نیست. سمیرا دخترم، آبجی تو ببر اتاق. ببر توی اتاقش
بهش غذا بده، یه خورده استراحت کنه، آرامش پیدا میکنه. آفرین. برو دخترم، پاشو برو. آسیه، تو که منو زهره ترک کردی. من فکر کردم ولش کنین. آقا شازیب صدات میزنه. چی؟ آسیه، تو با آتیش داری بازی میکنی. من میترسم از این رفتارات. اما من اصلا نمیترسم. خاله شیما، این عشقی که میگن خیلی قدرتمنده. هر کسی عاشق بشه حتی میتونه با مرگ هم بجنگه. جنت بیبی آقا جهان که چیزی نیستن. اگه به خاطر تو به آقا شازیب آسیبی برسه چی؟ خدا نکنه. چرا بهش آسیب برسه؟ هر دوتا داداشا دنبالتن. به خاطر تو قیامت به پا میشه. فکر کن آقا جهان اگه بفهمه اون چی کارت میکنه. اگه آقا شازیب طوریش بشه پس تو میتونی تحمل کنی؟ آره. آقا شازیب بگیرین این عکستون. چرا؟ چی شده؟ خوشت نیامد؟ بگیرش. من نمیتونم نگهش دارم. چرا؟ چون اگه جنت بیبی ببینه خیلی بد میشه. من الان برای همه چی ازتون معذرت میخوام. آسیه به من نگاه کن. آسیه منو نگاه کن لطفاً. چی شده؟ هیچی نشده. یعنی به هم نمیگی؟ دارم میگم چیزی نشده. دارم بهتون میگم که این آخرین ملاقاتمونه. بعد این دیگه نمیبینمتون. آسیه حداقل بگو چی شده؟ آسیه بیبی، میخوام سر قبر اورنگ برم. شنیدم که به خاطر بارون زیاد خراب شده. فکر کردم با خودم یه سر ببرم درستش کنم. میتونم برم؟ بشین. به چشم. اورنگ تو رو میزد نه؟ حتما از سر عشقش بوده. بهت شک میکرد؟ اینم از سر عشق بوده بیبی. زنای رنگ و رنگ و واسه آواز خوندن می آورد خونه. تقدیر زن همینه. اینا رو که میتونی ببخشی، اما یه چیز رو نمیتونی ببخشی. حتی وقت زنده بودنشم تو بازم تنها بودی. الان وقتی سر قبرش رفتی ازت میخوام این اشتباهشم ببخشی. میبخشم بیبی.
برو. وقتی روی قبر شوهرت خاک ریختی با دستات خاکشو بریز. چشم میبینی. حالت چطوری؟ از مرگ فرید خیلی متاسف شدم. بعد سالها همو دیدیم. واسه چه چیزایی ابراز تأسف میکنی؟ نمیخوای برای اورنگ ابراز تأسف کنی؟ چرا؟ من که هنوزم از مرگ اورنگ ابراز تأسف میکنم. کاش اون روز من میمردم. حداقل تمام خانوادم زنده میموندن. تو واقعا اورنگو نکشتی؟ من به همه دنیا میتونم دروغ بگم، اما به تو نمیتونم. اگه اونو میکشتم هیچ وقت جلوی چشمت ظاهر نمیشدم. هیچ وقت. پس چرا این حرفا رو توی شورا نگفته بودی؟ وقتی قرار بود منو متهم کنن، پس چرا به حرفم گوش میدادن؟ بی خیال منو ول کن. با من هر کاری که میخواست بشه شد دیگه. تو از خودت بگو. خودت چطوری؟ خوبی؟ نمیتونم. اون روز خیلی خوشحال شدم وقتی دیدم که بهم زنگ زدی. اما حرف خیلی عجیبی زدی. من اصلا متوجه نشدم. از حرفات منظور خاصی داشتی؟ فکر کنم عشقو فراموش کردی، وگرنه حرف منو میفهمیدی. آره فکر کنم حق با توی. قلب من انقدر از نفرت پر شده که دیگه فکر نمی کنم جایی واسه عشق باقی مونده باشه. به هر حال اون روز چی میگفتی که آسیه وارد بازی خطرناکی شده؟ خب بگو جریان بازی چی بود؟ اون عاشق شده. عاشق کی شده؟ عاشق همون آدمی که باهاش عقد کرده؟ عاشق داداش کوچیکش، عاشق برادر شوهرش شده. آب اون قدرایی هم که فکر میکنی اثری نداره، که توی چشمای کسی بریزی و بتونی همه ی عمر ازش فرار کنی. ها؟ اون دفعه آب ریختم. دفعه بعد
اتفاق بدتری میفته. زلیخا صاحب 2 هکتار زمینه، اما هیچ وقت با هم اینطوری حرف نزده بود. آخه تو چی هستی که انقدر به خودت مینازی؟ بگو. انسانم و اگه کسی منو انسان ندونه خودم بهش ثابت میکنم. میگن که انسان اشتباه میکنه، یه اشتباه بزرگی بکنم که تو همه اشتباهاتتو فراموش کنی. آسیه، اومدم بیبی جان. بفرمایید بیبی. این سر و صدا چی بود؟ از کی عصبانی شده بودی؟ آقا جهان. تو عقل سر جاشه؟ بله بیبی، کاملا سر جاشه. دیروز باز میخواست به زور بهم دست درازی کنه، امروز مانع راهم شد، واسه همین عصبانی شدم. تا کی میخوای فرار کنی؟ یه روز که بالاخره گیر میافتی نه؟ نه خیر بیبی، اون روز هیچ وقت نمیاد. بقیه تو خونه چطورن؟ عمه، سکینه، شاهزیب همه خوبن؟ همه خوبن. و آسیه؟ اونم حتما خوبه. چطور باید بشه؟ یعنی ندیدیش؟ من چرا باید اونو ببینمش آخه؟ اگه چیزی بگم بازم ممکنه بهت بر بخوره. به هر حال ولش کن. خانم جان غذا رو حاضر کنم. من هیچی نمیخورم، گرسنم نیست. از اینجا برو. غذای نظریه، یه ذره بخور. تو چرا وایسادی؟ برو غذا رو حاضر کن. خانم جان آقا بزرگ میپرسن امروزم میخوایم بریم واسه فقرا غذای نظری پخش کنیم. من چرا باید برم؟ برو گمشه خدمتکار رو بفرست بره. تو دیروز رفته بودی بیرون؟ نه آقا، سمیرا رفته بود. دوستش اونجا زندگی میکنه. بیچاره حواس پرت شده. ازش آب بخوای میره چای میاره. میرم ببینم غذا حاضر شده یا نه.
لطفاً منو ببخشید آقا شاسی. من نمیتونم سر قولی که به شما دادم باشم، اما مطمئن باشین سر قولی که به خودم دادم حتما هستم. میمیرم، اما نمیذارم آقا جهان به خواسته کثیفش برسه. داری چی کار میکنی؟ ها؟ بگو داشتی چی کار میکردی؟ پس من چیکار کنم؟ آقا جهان میخواد منو مال خودش کنه. آقا شاسیبم دنبالم راه افتاده. اگه زنده بمونم دلیل دعوای اون دوتا میشم. به خاطر یه قتل اومدم اینجا، خونبها شدم. حالا نمیخوام به خاطر خونبها شدنم یه قتل دیگه باشه. من چیکار کنم؟ تو چی فکر کردی؟ فکر کردی با مردن تو این دعوا تموم میشه؟ عشق شاسیب همراه تو تموم میشه؟ یا آقا جهان فراموش میکنه که تو باهاش چه نسبتی داشتی؟ این آتیش عشقی که بین تو و شاسیب روشن شده، این به راحتی ها خاموش نمیشه، بیشتر شعله ور میشه. این خونه رو با خودش میسوزونه. پس من چیکار کنم؟ من کجا برم؟ ببین تو یه کاری کن. باید یه جوری شاسیب رو قانع کنی که تو اونو نه بلکه آقا جهانو دوست داری. اون خودش آروم آروم عقب میکشه، مثل دیوونه ها عقب بره. دیوونه ها عقب نمیرن، جلو میان. شما بگین، شما هم عاشق بودین، عقب کشیدن انقدر راحته. بگین چرا منو این وسط دخالت میدی؟ بس بذارین من بمیرم. وایسا، دیوونه شدی دختر؟ بذار فکر کنم، بالاخره یه راه حلی پیدا میکنم عزیزم. بذار فکر کنم. چیزی فهمیدین زن داداش؟ منتظر زن داداشت بودی؟ اما من اومدم. خیر باشه. نه خیر بیبی، من خب داشتم دنبال جلال میگشتم. حتما جلال پیدا شده، واسه همون زن داداشت نیومده. موضوع دیگه ای نیست؟ نه خیر بیبی، موضوع همینه. شما چی فکر کردین؟ شک دارم. وقتی مطمئن شدم بهت میگم. مراسم تدفین زنداییت نیومدی. اشرف ناراحت بود. تو دوماد اون خونه ای. من که گفتم اون ازدواج. در مورد ازدواجت بعداً حرف میزنیم. فردا خونه اشرف برو واسه تسلیت. ناراحتیشم تموم میشه. تو خواهرزادشی. دیگه نبینم بهونه بیاری. آسیه، میخوام باهات حرف بزنم. دارم کار میکنم. بدون حرف زدن از اینجا نمیرم بیرون. مشکل تو چیه؟ چرا با هم حرف نمیزنی؟
آخه چرا اون روز گفتی آخرین ملاقاتمونه؟ من سوال کردم و جوابشو میخوام الان. وگرنه چی کار میکنی؟ شما میخواین بهم زور بگی؟ خب بفرما، من جلوتون وایستادم، هر کاری دلتون میخواد بکنی. راستی جالبه. از وقتی شما گفتن و ول کردی و به من میگی تو، برای من خیلی خوشایند به نظر میرسه. گوش کن، خیلی داری بهم نزدیک میشی. من هنوزم از زندگی خیلی سیرم. کاری نکن بکشمت بعد بمیرم. خب بمیر و نشونم بده. اینجوری؟ هرچی رو که میگم بهش عمل میکنم. بهش عمل کن. خیلی دلم میخواد ببینم چه کاری از دستت برمیاد ها؟ چه کار کردی تو؟ ول کن، از اینجا برو، وگرنه دفعه بعد اینو زیر گلوت میذارم. تو دیوونه شدی؟ گفتم برو. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.